خرد. حرکت سوخته لحظه حرکت همواره خدمات زیبایی تعزیق فیلر بوتاش کیمیش گلارا مشاوره رایگان من پاسوی دارم حساب کتاب می‌کنی می‌فهمی پایینه 100% داره میگرده یادآوری کنید که الان نمیتونم بکنم کارت بده
1000 تومان میره 150 اون بهش ببین پاستور بیا پاستور یه دونه فال بگیر پس سیرم اینجا رو میگم شلواری حالا خوشی چرا داریم؟ امشب راجیا عمه لیلا که بگم خودش اینجاست سمنی عمه لیلا رو تست کن. جانم خوش آمدید بفرمایید. سمنی عمه لیلا رو تست کن. سمنی عمه لیلا رو تست کن. هفتاد در یک این که
چی؟ میکشن؟ چندتا میخریم بریم. مثلا هر الو سلام